تو در زبان انگلیسی میشه you. همتون بلدین، چیز سختی نیست. توانستن در انگلیسی میشه can. تو میتونی you can. تو میتونی، خیلی ساده است. تکرار بکنید خواهش میکنم. You can. حالا رفتن در انگلیسی میشه go. مطمئنم اینم همتون بلدین. You can go. تو میتونی بری. come میشه اومدن، آمدن. You can come. تو میتونی بیای. sleep میشه چی؟ میشه خوابیدن. sleep. حواست باشه نگی asleep. sleep. sleep. You can sleep. تو میتونی بخوابی. You can sleep. حالا نوشیدن در انگلیسی میشه drink. You can drink. تو میتونی بنوشی. تکرار کن با من. You can drink. بگو لطفاً. You can drink. تو میتونی بنوشی. حالا تو میتونی فرار کنی. به انگلیسی چی میشه؟ در قسمت کامنت بنویسید.